tane baby دارم نخونم برام دوستو ما پکینگ کردیم امروز بخیر مرادم تیار است ششته مراد بریم بخیر بریم سیپای مراد بسیار ازتش خراب است guys من چای صبح نخوردیم I'm so hungry so من ایرالو میخورم در راه تا خونه مادمشون میرسیم من کم از ایران میخورم کم که انرژی بیایا بریم مراد کلمه تو بخور امین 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 کو امین خودم میخونه مراد میخوای برای نمیکشوش حسابتیم؟ برای کی؟ حالا تو بود با ما پیسه بده چرا بابا چی میخوایی؟ وشوام چی میخوایی جان ما؟ کل ما پس میشینیم خب؟ please stop crying جان بخیر پایینش کرد Yay! Go! Go! Bye! Hooray, Karim! Coffee گرفتیم مرفت I got some donuts داشتکو دوستو ما ویدیو رو شروع کردم و متوجه شدم که ایش من نگفتم که ما کجا میریم ما میریم طرف وابلتن کسایی که در ملبورن زندگی میکنن حتما دیدن رفتن اینجا دیگه ما خواستیم که روز اول سال 2025 کل مامروی فامیلی یک جای تیر کنیم دیگه طرف یک پارکک میریم اسپسیفیکلی پارک بخاطر اشتکاس جای او ساتیری میکنن امروی او دم نزدیکاش یک دریام هست که کلانم میتونه او بازی کنن ساتشون تیشه و دیگه این جای بسیار یک مقبول جای است که تو میتونی بری ساعت تیشه ریلکس کنی دیگه ما میشه در روزهای شدید گرمی که فامیلی یک جای میریم اینجا دوستا استاد موندیم بخاطر که یک چند محترم و پس مونده بود خواستیم که خوبتر از کل ما یک جای پیش بریم این دخترک برادر زودیم است یسرا جان قند she's so sweet ماشاءالله بسیار دخترک قند است همونطور که میبینین دوستا رایش قدر یک رای مقبول داره مادرم زیاد خوش اومده بود از مارم خوش اومده بود بسیار یک جای مقبول است اینجا یک بریکک گرفتیم از خاطر که امروی کل ما اشتگاه بود تفلا بود پایین شدن یک چند خواک کردن مرادم نوز خلق است خوش نبود مودش بسیار آف بود خواه سایز بچون نوله میریم بوتای تو میپوشی؟ متوجهش باش Ready؟ دوستو اونجا که میرسیدیم اشتکا دیگه یک دقیقه رو ضایع نکردن کلاه خود چینج کردن کلشون رفتن در او ساتیری کردن ما کلاه مرادم چینج کردم بسیار زیاد سات اشتکا تیر بود دوستو قدر جای خوشایند بود که دل من میشد که من برم در او ساتیری کنم اما بس خدا استاپ میکردم که پرگنت هستم پایم نلخشه نفتم خدا نخواسته دیگه جست میدیدمشان که یا اوگار نشن دیگه سات طفلا بسیار زیاد تیر شد
به خاطر که ما وقت رسیدیم در پارک فرصتی بود، مردم زیاد نبود، سر ساعت اشتکا زیادتر تیر شد، اما مت استا که افتر تیستر شد and تایم هم تیر شد، مردم زیادتر آمد، اشتکا زیادتر آمدن، کار پارک بسیار با مشکل اینجا پیدا میشه دوستا. اگه میاین خوبتر از وقت بیاین دیگه، ساعت از اینا بسیار زیاد تیر شد. Yes بابا. Silly مراد. بشی. باش کریم تا بزنم. کریم تا بزنم. مراد دیگه طرف تا بزنم. Come on, Murad. Come on. Do you want to drop it and put it all over his face? Okay. اینا رو گفتم بدنک خوبش از کافیدی. I'm like. بسر خود دیگه داری. Seriously. کجا؟ دوستا از پارک ساتیریو خلاص شدیم، از راه خود اینجا آمدیم که جای بسیار مقبول است. اینجا او نچرال سپرینگ او پیدا میشه. کسایی که تا وابرتون آمدن حتماً اینجا رو میشناسن. زیادتر افغانا اینجا میاید، زیادتر از دیگه کشورها مردم میاید. لیترلی هر باری که ما اینجا میایم یک لاین دراز می باشه که مردم بشکک‌های او خود میارن پر میکنن. او پاک صاف است، یک او بسیار یخ مزه‌دار است. دیگه مادرمشان بشکای یخ آوردن. فرزاد هم دیگه کلان کنتینر او گرفت، بوتلم او گرفت. دیگه به خاطر که اوش قدر خوبش است من خواستم که روی ما بشویم. بسیار یک او سرد خوبش خوبم تو بیدارم ساخت. I'm gonna wash my face. Yes. Very good. Because it's okay, but be careful. Oh, it's so young. برکفستم، نان صبحم تیار شد، نان من میخورم. And
پلان است که برم شاپینگ سنتر بخیر یک گنج سکو به تفلک بگیرم. از خاطر که ما هیچ چیز نگرفتیم به تفلک، یک گنج سکو رو آنلاین اوردر دادم دیشب ششتم تا نوبختا که هم تایم میگیره تا که بیایه. سو ما باید برم چیزهایی که مهم است ضرور است که ما خودم از خود شاپینگ سنتر بگیرم اونا رو باید خلاص کنم دیگه. تایم کم است، باید عاجل نانم بخورم، از امروز استفاده کنم، برم همون کارم خلاص کنم بخیر. دوستا اینجا آمدم که اسنشل اویل کارم است به خاطر انتر دیفیوزر اکا. ما یوزولی پپرمینت میگیرم امروز لوندر. اکلیپتوس هم بسیار خوب است. سو به خاطر بیبیگر خوب است، بینیش بند میشه. sometimes به خاطر خودم هم خوب است. اینجا بسیار چیز اکای مقبول داره به خاطر خانه. فعلا من چیزا ضرورت نیست. I just like ببینم. دوستا گرفتم 3 دونه گرفتم، یکی لوندر اکلیپتوس گرفتم و یک دونه پپرمینت. به خاطر ریزش میکنه طفلا، کلانا بینی بند میشه، بسیار خوب است. دوستا لیده کمیستری هاوس آمدم، یک گنج ضرورت است به خاطر خودم و به خاطر بیبی گک انشالله. So I need کریم سودو کریم. اینجا باید باشه I think. There it is. سودو کریم باید بگیرم. یک دونه کلانش باید بگیرم، یک دونه خورد به خاطر که در برگش بانم یک دونه چشگر. So I don't know خورد شد ندارن I think. I'll get one of these. خود ترکایش ندارن اینجا. زیاد چیزای ریویو خوب درباره ازش شنیدیم به خاطر تفلک ها مثل قطع گردنکشونه که اگه پاک میکنین اجازی که بشورین، یا قطعک های ناخونشون، نه ناخون انگشتک هایشون like داخل دستشون امروزی میتونین پاک کنین. but همه فهم I like ششتشه. so دوستا یکی از زی کارم هسته. I don't know که خودش بگیرم کلانش بگیرم I don't know maybe خودش بگیرم. So it's a nipple cream. و مادرایی که نو شیر دادن شروع میکنن این کریم خوب است. یک دونه ازی باید بگیرم. یک دونه وسلین چوش هم میگیرم به خاطر در بگ بیبی گک بانم انشالله که کار میآید. شامپو بیبی دارم از مراد استفاده میکنم. جست یک دونه کریم باید بگیرم، مویسترایزینگ کریم میخوایم بگیرم. کیوی بسیار یک اپشنک خوب است، اما میخوایم که اینا تو پامپ شود که آسان است استفاده کردنش. اونو که چی است دوستا اینه می پمپ است، این پمپ میشه. سو یک دونه ازی باید بگیرم. دوستا اینی چوشک میگیرم تیار میمونم میشه که ضرورت نشه. I like که چوشک بگیره. انا ترستا دو کمک درازک است. So we'll see. دوستا بیرون کچقی کیت از بعد اخترکو. ونزیگه کم است، ونزیگه کو کار دارم چند دانه. میبی یک دانه دو دانه و نیوبورن بگیرم. باز دیگه شه از 0 تا 3 ماه I guess. دوستا کلز آمدم که کمی سودا بگیرم. زیاد چیز کار نیست، کم کار است. میکنه که میوه میگیرم. گرمیست بی نایس. میبی انگور بگیرم برش. دوستم مرادی زیاد دوست داره، فرزادم خوش داره. So maybe I'll get like 2. یکیش
دوستو من زیاد خوش دارم که امی جرنی کافی درست کردنم همراه شما شریک بسازم. زیاد میخوایم که کافی جور کردنم مثل یک خوب یک بریستر کافی جور شه بخیر and شما ویتنس می باشین که چقدر پرکتیس کردن یک چیز انسان خوبتر میسازه در او کار دیگه. من گیو اپ نمیکنم، ترای کردن میرم که هر وقت کافی جور کردنم خوبتر شوه، بهتر شوه. من already improvement دیده رایستم، so that's why بسیار خوشم میسازه دیگه. دوست دارم که همراهتون شریک بسازم امی جرنی رو. دوستو امی کافیم وزش بسیار خوبش میاد. جست امی آرت که یک قلبک جور کنی یا یک چیزک جور کنی من رسن نمیتونم، از خاطر که نوزم پرکتیس میکنم. با اولا امی شیرش درست نمیتونستم که در کنسیستنسی بیارم که نتو برام یک شیپ جور شوه، اما آلو میتونم. سو خوش هستم که اتلیست یک چیز امپروف کردیم. از خود یک تکنیک داره بسیار مزه داره. مزه دوستو جایتون خالی یم. It's actually quite big. مراد بابا چی گرفت؟ بابا چی گرفت؟ در میاد زیاد از دوستم فرزاد یک لیبی سویمی پول گرفت در فرزاد امین و مراد ساتش دیشه چی داره. مراد لک ماما چی آورد؟ دیون تربوز؟ مراد تربوز میخوایی؟ بابوز من میتونم الله سالک. Say thank you. دوستان من اینجا به اولتراساوند اپوینتمنت اومده بودم. این اولتراساوند آخر پرگننسیم بود دیگه. میکس فیلینگ داشتم اما خوش هستم که خلاص شد بخیر، از خاطری که نمیفهم می به خاطری که امرای مراد یک جای بودم. امی کل اپوینتمنت تایم بسیار با مشکل ما تایم جور میکردم. یک چند دانش بخی یادم رفت که ما اتند کنم با اپوینتمنت تایم. فرزاد باید مراد در یک پارکک میبرد که ساتش تیر شوه، اما نه مرا فالو کردن اومدن در اپوینتمنتم. پس خانه اومدیم. فرزاد دیشو کباب اخته کرده بود در او پیاز دیگه کشید که دستی چیزا بانه. امروز بر ما کباب پخته میکنه فرزاد. شوام خانه مادرمشون میمون هستیم. من امروز جست خواستم ریلکس کنم، کل چیزا رو به فرزاد موندم. فرزاد
اتاق میگرفتم چی جور میشد؟ دوستم مراد بکم میزنن. فرزاد دید بکم میزد آلیوم میزنن. هوا زیاد گرم است امروز. بعد دستایا و بد نیست. با ماما میتی؟ با ماما بتی؟ Thank you بابا. او از طرف بتی. تو درست شو بچه. Stay away, stay away, stay away. درست شو. واو لک بابا برمون چی داد؟ این مراد در جای من افتاد وقت. مراد بابا مراد ماما بفته؟ No. من اینجا بفتم؟ اینجا ماما بفته؟ پلیز باشه که ماما بفته پولید خب؟ ماما اینجا ماما بفتم؟ No, Mama, Mama. پلیز No, Mama, please. پلیز No, Please. Mama. اوکی ماما بفتم خب؟ پلیز دوستان تشکر که تا حالا ویدیو رو دیدین. من ولاگ همیشه خلاص میکنم دیگه. انشالله که یک سال پر از خوشی، خوشبختی، صحتمندی بر همه ما باشه. انشالله که ایمان کل ما قوی تر شوه. بخیر دوستا یک پیام خورد دارم. I'm sure که کل ما هدفهای مختلف داریم در زندگی میره، اما یکون چیزای بیسیک همیشه یادمون میره که مثل که فامیلی داشتن، یک دوست خوب داشتن چقدر مهم است و باید قدر از اونا رو بفهمیم. اگه کار خوب ده حقمون میکنن ما باید پس خوبی نشون بدیم و باید همراه هر خوبی بدی که دیگه خود باید یکی دیگر رو قبول کنیم. از همون خاطر یک فامیل گفته میشیم. پرابلم ما زیادتر تایمی است که ما یکی دیگر رو قبول کردن نمیتونیم. خوبی میخوایم اما در کس یک کمبودی که بود او کمبودی رو ما گرفتن نمیتونیم. نمیتونیم که یکی دیگر رو کمک کنیم که امو خالیگاه پر شوه. انوزه که دیگر رو پایین میزنیم، کم میزنیم، به خاطر که آل مردم به نظرم زیادتر کسا بسیار خودخواه شدن. هر کی میخواد احترام، عزت، کل خوبی را اما پس دادن نمیتونن برسن. سو به نظرم چیزای بیسیک سر خود کار کنیم پیش از این که قدمای کلان میگیریم که میریم نفل میکنیم و نماز خدا میخونیم و صدقه و چیزا میتیم که خدا قبول کنه. اما اول اگه خودت سر خود کار نکنی، یک انسان خوبتر خدا جور نکنی، به نظرم بیفایده است. به خاطر که انسان خوب بودن استپ اول است که تو از قلب، از فکر، از ذهنت یک انسان خوب باید باشی و صادق باشی در مقابل دوست فامیلت. دوستان نمیفهم که گپای منادات نداد، اما خدا کنه که ویدیو خوشتون اومده باشه. تا هفته بعدی خداحافظ همتون.